خب دوستان عزیز، شما که اینو استاد شدید، یعنی آرتی سی تی هر چی بدن با اون وی موازی بعد کیو برعکسش و اینا، حالا چرا دوباره تکرار کنم، استاد شدید. حالا میایم یه فرمول دیگه از ما میخواد، میگه انرژی ذخیره شده در مقاومت در تایم مثلا 1 دقیقه که روشن بوده چقدره؟ اول تایمو به ثانیه نگاه، متر به ثانیه است یکاش، وزن به کیلوگرمه، نمیدونم اینا رو باید یادتون باشه دیگه. 60 ثانیه. خب سریع دقیقه رو به 60 ثانیه تی رو داریم، یو تی مساوی آر آی دو تی. آر مقاومت کل رو به دست آوردیم شده 20، آی شدت جریان رو به دست آوردیم شده 1.8 آمپر به توان 2. آر آی دو تی همه رو با هم ضرب میکنی، انرژی ذخیره شده به دست میاد. یه چی دیگه هم میخواد تو بحث مقاومت کلا جمع میکنیم الان. یه چیز دیگه میخواد تو مقاومت، پی توان الکتریکیه. خب پی توان الکتریکیه. شما اینجا رو نگاه کنید چند تا فرمول داره. مثلا یه جا تایم و زمان رو بهتون داده، مثلا الان اینجا ما یو به دست آوردیم، میتونیم با این فرمول هم بریم. خب ما یو به دست آوردیم، اینجا یو تی مثلا شده اینقدر جول، بر وزن جول هم باید بنویسید. خب اینو یادتون نره. حالا پیو اینجا با یو تی که یو به دست آوردیم تی با این فرمول رفتیم، ولی جای دیگه مثلا ببینیم با فرمولای دیگه میشه اینو بریم. خب آره اینجا مقاومت کل داشتیم، شدت جریان هم داشتیم، نمیدونم اختلاف پتانسیل رو داشتیم، مقاومت هم داشتیم. به نظر من اینو حفظ کنید بسته. پی مساوی یو تقسیم بر تی، چون بالاخره میشه اینو به دست آورد از این فرموله. مثلا مگه اینکه زمان نداده باشه، که زمان نداشته باشه میشه پی مساوی آرای 2. یو آرای 2 تی بود، پی مساوی آرای 2. خب پس پیشم با این فرمول، 2 تا فرمول داره مقاومت. حالا اینجا موازیه، میبینید V1 مساویه V2 مساویه V3 مساویه VT. V تو موازی مساویه، شدت جریان جمع شده چون V مساویه، این همین شدت جریان میاد بالای R رو کسری میکنه، یعنی شکلش میاد بالای R رو کسری میکنه. پس تو موازی R مقاومت کسریه. میریم اینجا مساویه که الان براتون توضیح دادم با این فرمول. بعد آرای 2 تی اینجا یه بحث مهم خوابیده که سوال 100% امتحانیه. میگه چی آقا؟ مساحت مقطع یک ریل فولادی 45 سانتی متره. اینجا بیا نگاه، اول الو زده، چون طوله اصلا آر مساوی پی چیه؟ جنس سیمو میگن، با این رو نشون میدن که عددش نگاه همیشه میده. فولاد مثلا 16 به توان منفی 7 رو بس میده. ال طول به یکاش متره. خب باید به متر تبدیل شه هر چی داده. مثلا زده اینجا مساحت A مساحت تقسیم بر مساحت مقطع یک ریل فولادی 45 سانتی متر مربع است که اینا باید به متر مربع تبدیل شه. مقاومت 16 کیلومتر از این ریل را حساب کنید. نگاه اینم بس بحث مقاومت اینجا تازه تموم میشه. خب نگاه طول رو داده 16 کیلومتر رو به متر تبدیل کنیم، تقسیم بر مساحت رو چجوری به متر مربع تبدیل کرده؟ 45 سانتی متر به توان 2 رو کرده 10 به توان منفی 2 که به متر تبدیلش کرده سانتی متر رو، بعد به توان 2 هم به خاطر متر مربعش به توان 2 میگیره. پس مساحتش اینجوری به دست میاد. رو هم که داده 6 ضرب در 10 به توان منفی 7 ضرب در طول، گفتیم طول سیم که 16 کیلومتر ضرب در 10 به توان 3 شده که به متر تبدیل شده، تقسیم بر مساحت رو ال فاصله تقسیم بر مساحت خیلی مهمه. رو طول سیم، رو جنس سیم در طول سیم تقسیم بر مساحت جنس در طول تقسیم بر مساحت جنس در طول تقسیم بر مساحت مقاومتش رو به دست میاره. پس اینجا هم سوالش رو حل کردیم دیگه. مساحت دایره، اگه مساحت دایره‌ای خواست
خیلی راحته. به جای A باید بزنیم مساحت دایره میشه PR به توان 2. مساحت دایره PR به توان 2. R چیه؟ شعاع. D چیه؟ قطر. قطر رو باید تقسیم بر 2 کنیش که شعاع به دست بیاد. PR 2. به جای P هم گفت 3 بذارید دیگه، نمیخواد چیز عدد خاصی کنید. خب گفت 3 بذارید. پس شاید مثلا قطر رو از ما خواست، مثلا مساحت رو خواست. حالا اینجوری زیاد پیچیده سوال نمیده، ولی شعاع رو هر جا بتونید پیدا کنید پی آر به توان 2 قطر هم میتونید به دست بیارید دیگه. پی که 3 مساحت دایره به دست میاد. از این فرمول هم حتی مساحت رو بخواد شما میتونی با جنس سیم و طول سیم مساحتش رو به دست بیاری اگه مقاومت رو داشته باشی. این خیلی مهمه. پس یه دونه یو انرژی ذخیره شده اضافه شد به اون مباحث. یه دونه مقاومت و سیم، طول سیم داریم دیگه. بحث مقاومت کتابمو خراب کردم. بحث مقاومت یه بحث دیگه داریم اینجا. مدارهای این در میبندی عباس. مدارهای جریان مستقیم I مساوی Q تقسیم بر T. مدارهای جریان مستقیم I مساوی Q تقسیم بر T. C یادتونه ظرفیت چجوری میشد؟ C مساوی Q تقسیم بر V. اینجا الان ما رسیدیم به خازن مقاومت رو تموم کردیم، از جلو داریم میریم عقب. خب ما رسیدیم به خازن، ولی اونجا Q تقسیم بر V بود. اینجا شدت جریان اگه ثانیه زمان داشته باشیم میتونیم به دست بیاریم. اینجا Q رو با تعداد الکترون، بارای الکترون 1.6 ضرب در 10 به توان منفی 19 رو یادتون باشه. بار الکترونه 1.6 ضرب در 10 به توان. تعداد بارهای الکترون تعدادشون میشه بار، میزان بار. مثلا اگه بار رو داد گفت بارش مثلا 5 میکروکولونه. خب بار الکترون رو اینجا مثلا داری 1.6 ضرب در 10 به توان منفی 19، مثلا تعداد الکتروناشو خواسته. اینجوری هم میتونی به دست بیاری. R مساوی وی آی هم که گفتیم. اگر هر دقیقه 120 میکروکولون بار الکتریکی به میکروکولون رو به کولون تبدیل کرده Q جابجا شود، اگر هر دقیقه میشه 60 ثانیه. شدت جریان I مساوی QT، گفتم C مساوی QV. همیشه مثلا Q رو چیزایی که دارید رو بنویسید. نگاه Q رو نوشتم T، میگم خدای کدوم فرموله که الان شدت جریان رو بخواد با این به دست بیان. I مساوی QT، C مساوی QV. IT یادتون باشه، CV هم یادتون باشه. اینا تو همستر هم هست، هم CV هم IT. خب تعداد بارهای منتقل شده در مدار. گفتم تعداد رو میخواد. الکترون چی بود؟ 1.6 منفی الکترون 1.6 منو یاد چی میذاره؟ 10 به توان منفی 6 میندازه. 1.6 ضرب در 10 به توان منفی 19. بعد تعداد رو میخواد. اینجا الکترون نوشته، تعداد آورده اینجا. گفتم هر جا این ستایی بود با این مثلث، این ستایی رو دیدید Q N در E، نه Q بالا باید میگرفت N در E. این مثلث چرا تخته نمی نویسم؟ تختم کثیف میشه. خب Q تعداد خواسته، بس بار، تعداد بار منتقل شده در مدار Q رو کی به دست آورده بودیم؟ اینا خودش داده بود. Q تقسیم بر چی؟ الکترون. N تعداد Q تقسیم بر الکترون شده اینجا. اینا عدد الکترون این بود، تعداد و Q که تعدادش میشه انقدر. پس با چه فرمولی بود؟ اگه گفتید اینو اومدم مثلثیش کردم. Q N و E پایینش بود دیگه. N اینجا بذاری Q اینجا باشه، E میاد زیرش، این کسری میشه. بس همیشه تو این ستایی‌ها اون مثلث رو بکشید بفهمید چه جوری. مثلا اینو خواست، این کجای این مثلث تو پیداش کنی. اینجا بود Q تقسیم بر اینوری میشه، اینجا بود Q تقسیم بر اینوری میشه، این به دست میاد. اینجا بود این دو ضرب میشن، این به دست میاد. خب خیلی مهمه. حالا میریم توی ظرفیت.
تو ظرفیت هم گفتیم کیو تی بار کل بارها جمع میشند. نه بارها چرا جمع نمیشن؟ وقتی تو موازی ویا مساویان، ویا تو خازن جمع میشن، وقتی ویا جمع میشن بارها مساویان. کیو تی مساوی 50، پس کیو 1 و کیو 2 و کیو 3 هم 50. خب یو تی اینجا هم یو تی میخواد، چرا؟ او برای خازن، برای چیز آرای دو تی بود، برای مقاومت. برای خازن هم فرمول داره یو. خب ما یه کدومشون رو حساب میکنیم. مثلا ما همیشه کیو تی رو اکثرا داریم. دو سی تی، این معلوم چی نوشتم؟ 1/2 سی تی وی تو سی وی 2 به توان 2 یا یو تی. عجب چیزی اومد. وایسا اینجا مثلا اختلاف پتانسیل رو به ما داده، یو تی بار رو داده، کیو رو هم داده، سی کیو. بعد ظرفیت هم اینجا گفته به دست بیارید. ظرفیت با این فرمول سی مساوی کیو تقسیم بر وی. کیو رو داده، کیو کل شده 50، اختلاف پتانسیل هم زده 25. توی سری وی ها جمع میشند. خب پس ما ویو نداریم، وی تیو داریم، ببخشید وی تیو داریم، کیو تیو داریم، سیو به دست میاریم. کیومون چنده؟ 50 تقسیم بر 25. سی تیمون میشه 50 تقسیم بر 25 میشه 2. سی تیمون میشه 2. خب وقتی سی تیمون شده 2، ظرفیت کل، ظرفیت ها با هم جمع میشن دیگه. ظرفیت ها چجوری جمع میشن؟ توی سری ظرفیت ها کسری میان، چون تو موازی مقاومت کسری اومده، تو سری ظرفیت کسری میاد. حالا باید کسری بنویسیمش. 1 سی تی میشه 1/2. خب 1/2 میشه سی تی. اینو باید یادتون باشه. خب بس ما سی تی رو داریم، کیو داریم، وی هم داریم، به دست آوردیم دیگه. حالا بریم جریانشو خواسته، مثلا یو تی رو خواسته. کیو تی رو داریم، وی تی رو داریم با این فرمول 1/2 کیو تی وی تی. بذار توی مقاومت چی بود؟ یو مساوی آرای 2 تی، پی که توان بود مساوی آرای 2 بدون تی. خب حالا تو این اون آرای 2 بود، آرای 2 هیچ نسبتی با این نداره می‌بینی، ولی بیاید کیو با اختلاف پتانسیل رو یه بار 1/2 رو بگیرید، یک بارم وی با ظرفیت رو 1/2 بگیرید، با این تفاوت که وقتی ظرفیت رو داشتید با اختلاف پتانسیل رو به توان 2 بذارید. اگه ظرفیت آدم گنده یه دیگه، مثلا مقاومت آدم گنده است، همیشه جمع میشه. آدم گنده اومد به توان 2 بذار، ولی بار بود ظرفیت نبود با اختلاف پتانسیل، نمیخواد به توان 2 بذاری، همون 1/2 بگی. همین دوتا فرمول هم تو انرژی خازن حفظ کن، بعد دیگه چی نداره. این سه تا یارم بهتون گفتم. ظرفیت های موازی به صورت عادی جمع میشه، ولی وقتی عادی اینا رو جمع کنیم، نگاه این 2 میکروکولونه، این 2 میکروفاراده، این 1 میکروفاراد. فاراد هم یادتون باشه سوال تشریحات که الان میخونیم با هم، فاراد به صورت مثلا 2 میکروفاراد، این 1 میکروفاراد با هم جمع میشه توی موازی، ولی توی سری به صورت کسری. چه خوشگل اینجا هم نوشتم، به صورت کسری میاد. بعد اختلاف پتانسیل هم که وقتی اینو سری کردی، اختلاف پتانسیل های این دوتا فرق میکنه، با هم جمع میشه. ولی الان اختلاف پتانسیل اینو که موازی وی تو موازی مساوی خدافظ، اینا هم که همه رو خوندیم. دو خازن با اندازه های این، یکی سی تی رو به دست آوردیم، اینجا کاری نداره، اینا رو همه رو دوره کردیم. یه دونه این فرمول است. این نگاه آقا، سی همیشه کیو ویه دیگه. خب سی کیو وی فرمول اول خازن. خب با سی کیو وی و آر مساوی وی آی چه تخته‌ای بابا، با آر مساوی وی آی کاری نداریم که. یه دونه این فرمول نگاه میگه چی؟ مساحت صفحات خازنی که فاصله بین آنها 9 میلیمتر است چقدر باشد؟ آ خواسته، مساحت آ. خب
چقدر مساحت هم باید حسب متر باشه. چقدر باشه تا ظرفیت خازن 32 میکروفاراد باشه. خب 30 رو خواسته، بیا رو تخته بنویسم برات. سوال آخره، عشق کنیم با هم، امتحان قبول شیم و سال دیگه ببینیمتون کیف کنیم. خب نگاه کنید، ظرفیت و مساحت صفحات خازنی که خب ایو گفته، ببینیم اصلا گفته مساحت صفحات خازنی که فاصله بین آنها 9 میلیمتر است. فاصله رو نگاه، یا تو اون بحث مقاومت یادتونه R مساوی رو، اینجا L A بود، مساحت رو داشت. خب اینجا تو خازن، خب این تو مقاومت بود دیگه، که مقاومت اون سیمو با اون طول رو به دست می آورده. حالا اینجا سی فرمول اصلیمون سیه، ظرفیت مساوی کا اپسیلون ای مساحت دی صفحه است. یعنی تو مقاومت ال بالا ای مساحت پایینه، تو ظرفیت فرمول دومش، این فرمول دوم مثلا مقاومت، فرمول اولش اونه، فرمول اول خازن سی مساوی کیو وی، فرمول دومش اینه. خب مثل این. حالا این فاصله بین، چون خازن یادتون باشه خازن به این صورت دیگه، خب تو مدار اینو یادتون نه به شکل بکشید، بلد باشید. خازن به این صورت، مقاومت به این صورت. پس میگم مقاومت سیم طول میخواد، ولی دی فاصله بین صفحات رو میخواد. خب این طول سیمو میخواد، دی فاصله بین صفحات رو میخواد که تو کسر نوشته میشه. خب چون کا اپسیلون صفر داره، این رو جنس سیمه، این کا جنس بین اینه، هوا اینجا الان هوا هم کاش یکه، این کاو میدن، این رو میدن، خدا رو شکر. اپسیلون چنده؟ اپسیلون هم میدن 8.85 ضرب در 10 به توان منفی 12. اپسیلون رو به اون بس میده، ضریب گذردهی خلأ. فهمیدی؟ پس این دوتا رو میده. توی مقاومت هم که اینو میده، میگه اگه جنس سیم فلان بود. تاج گفت جنس سیم، آقا این یادت بیاد رو الی بریم الی آمریکا با هم. خب اینم که کا اپسیلون رو داد سریع، خب ای رو بالا بزن، خب ای رو بالا بزن، دی رو پایین. اگه این دوتا دادمون دوتا بود، مساحت رو بالا بزن، پایین دی بزن، چون ظرفیت فاصله بین صفحات رو زده، مقاومته که جنسه. حالا چی رو خواسته آقا؟ بحث رو به قهقرا نبریم، مثال رو حل کنیم و خب شما رو به خیر، ما رو سلامت. خب نگاه کن چیا رو داده، مساحت صفحات رو گفته، خازنی که فاصله بین اونها 9 میلیمتره، یعنی دی خازنه دیگه، دی فاصله 9 میلیمتره که باید به متر تبدیل شه، همیشه واحد متره. 9 میلیمتر ضرب در 10 به توان منفی 3 میشه متر. چقدر باشد تا ظرفیت خازن 2 میکروفاراد باشد؟ خب ظرفیت خازن سی مساویه 2 میکروفاراد. خب گفتیم ظرفیت رو داده، فاصله رو داده، مساحت رو میخواد، میگه چقدر باشد که سی دی ای، یا بس اگه بخوایم توی این فرمول بذاریم سی مساویه سی که گفت 2 میکروفاراد دیگه، 2 میکروفاراد. بذار ببینیم به ضرب در به فاراد تبدیلش کرده یا نه. آره اینجا به فاراد تبدیلش کرده میکروفارادو. پس ما میایم چیکار میکنیم؟ 2 ضرب در 10 به توان منفی 6 میکنیم، درسته؟ حالا مساویه کا رو گفته اگه هوا باشه، خب پس 1 میشه دیگه، کا اینجا میشه 1.
بعد سیم هم اپسیلونش گفته آقا ثابته دیگه، ولی اینو تو برگه بهتون میده. خب اپسیلونش شاید اینجوری بگی ضریب گذردهی خلأ آن اینه، اگه ضریب گذردهی بود اینو بزنید، ولی اگه جنس هوا بود اینو بزنید. خب اینم میزنیم. A رو خواسته به 9. 9 چیه؟ فاصله. 9 ضرب در 10 به توان منفی 3 بود. حالا میایم حل کنیم. خب سی رو که داریم، کا که 1 ضرب داره 8 و 8 و نیم، یک ضرب داره 8 و چه نوری میزنه 8 و چند 8 و نیم ضرب داره 10 به توان منفی 12. خب تقسیم بر چند؟ فاصله بین حساب 9 میلیمتر. 9 ضرب داره 10 به توان منفی 3 که به متر تبدیل شه. حالا تو این جور داستانا که اینجا مساحت بوده دیگه، درسته؟ ما تا اپسیلون رو جاگذاری کردیم، مساحت هم رو بذاریم. خب طرف این وسطه، اینجا 1 بوده دیگه، هیچی نیست یعنی 1. خب یعنی همین اینی که اینجا رو می نویسیم تو مسئله، اینو با هم ضرب میکنیم که همینجا من اینو میارم اینور، ضرب داره 9 ضرب داره 10 به توان منفی 3. اینو خط میزنم، اینو خط زدم. اینجا A رو داریم، A رو داریم، A اصلا میذاریم همینجا بمون، ولی باید بیاریم اینور. خب مثلا اینور بنویسیم، اینور بخوایم بنویسیم چجوری می‌نویسیم؟ A مساویه 9 بره اونور میشه منهای 9 ضرب داره 10 به توان منفی 3 بره اونور میشه 10 به توان 4 ضرب داره 2 بره اونور میشه منفی 2 ضرب داره 10 به توانش مثبت 6. اینور هم هرچی هست همونه دیگه، ضرب داره 8 و 85 ضرب داره 10 به توان منفی 12. خب منفی 12 با 6 6 تا میمونه، با 4 2 تا میمونه، میشه منفی 2. فهمیدید؟ 6 و 4 میشه 10، میمونه منفی 2. خب خیلی ساده شد دیگه، منفی در منفی مثبت 2 9 تا 18. 18 ضرب داره 8 و 85 ضرب داره 10 به توان منفی 2. خب اینو حساب میکنیم دیگه، کاری نداره که اینو خودتون حساب کنید. چی به دست اومد؟ ظرفیت خازن. چی شد؟ تموم شد. چرا تموم شد؟ بیاید تعریفی‌هاش هم با هم بخونیم و حجم اینترنت هم بره. خازن یک قطعه الکتریکی است که از دو صفحه رسانا، صفحه رو نشون دادم، دو صفحه رسانا یک قطعه الکتریکی، یک قطعه الکتریکیه که دارای دو صفحه رسانه موازی تشکیل شده. موازی و رساناشو بگید. دو صفحه رسانه موازی تشکیل شده به طوری که صفحات آن دارای بارهای مخالف هستند، یعنی این مثبت این منفی. خب بارهای مخالف هستند. بهترین مزیت خازن‌ها این است که از آنها برای ذخیره سازی بار و انرژی، ذخیره یو، اون یویی که به دست می آوردیم، همین فرموله توی خازن چی بود؟ یو. یادتون رفت؟ تو خازن یو چی بود؟ توی یادتون رفت اینجوری کنید، توی مقاومت آرای دوتی بود دیگه. خب آرای دوتی میشد یو. پی هم که گفتیم میشه مثلا آرای پی میشه آرای 2 مثلا. خب ولی تو یو می اومد 1/2 رو یادتون باشه، 1/2 یا باید بار می اومد کیو میشد. خب اگه 1/2 کیو تی بود، من تی میزنم، بریم ببینیم چی بود. آره 1/2 کیو تی، نه کیو وی، آرای 2 پی توانش میشه آرای 2 کیو کل در وی، کیو وی. آره دیگه تو خازن سیه یه بارم خود خازن اینجا میومد، بعد 1/2 میخواستیم یو حساب کنیم، یه بارم گفتیم خازن چون کله گنده است با وی به توان 2 میاد. خب که زمان خدا رو شکر تو ظرفیت زمان نیست،
ولی تو انرژی، تو مقاومت زمان هم دخیله. آرای دو تی پی مساوی آرای دو، نمیدونم اپسیلون، همه رو گفتیم بابا، چیزی نموند. یو مساوی 1/2 کیو وی. چی شد به اینجا رسیدیم مثلا؟ آره دیگه، از تعریف خازن تعریف مقاومت هم بخونیم ببینیم دارم. آره نه ندارم. خب خسته نباشید، خودم خسته نباشم. آقای هکتور به کیف کنید دیگه داداش. سی به وزن خازن تعریفش خوندیم، با سی نشون میدن ظرفیت فاراد، میکروفاراد نباشه. کیو وی آر وی آی تموم. اگه شدت جریان خواست وی تقسیم بر آر. مثلث ها رو دیگه یادتونه دیگه، کاری نداره. وی مساوی آرای، وی مساوی آرای. اینجا که انرژی ذخیره شده است و رو جنس، این هم یادتون بچه ها نره. مقاومت، این ظرفیت رو این فرمول بهت گفتم، آر مقاومت چی بود؟ رو جنس سیم، فرمول دوم، فرمول اولش آر وی آی. رو جنس سیم فاصله ال به ای مساحت. خداحافظ.